سلام. سلامتی جون، خوش اومدید. بفرمایید. تو من کامیارم، به خونه ما خوش اومدی. منم که ملیکا. یه کامو هم داریم که نیستش معمولا، ولی هستش. درباره خونه اگه بخوام بگم ما یه سال اینجا زندگی میکنیم، الان دم تمدیده، حالا انشالله که صابخونه آره یه ذره با اون البته راه که باید با اون بدوه، صابخونه انشالله که با اون بدوه. ما خونه بازیم، یعنی فن خونه‌های قدیمیم، میگردیم هر چقدر داغونتر بهتر. یه ذره آزار داریم، ما هستیم دو سه ماه بازسازیش کنیم و اینجا هم خیلی خیلی خونه قدیمیه و من فکر می‌کنم مال مثلا پهلوی دوم باشه. اصلا این شکلی نبود. خونه خیلی داغون بود، کاغذ دیواری، اصلا هر چیز بدی که بگی اینجا استفاده شده و متریال داغون، پارکت‌ها خراب. ما همه رو درست کردیم، کاغذ دیواری‌ها رو کندیم. ما که همون میگم تو ذهنم میاد ما که در واقع من یه دو تا دیسک دادم جاش، خونه رو درست کردم، دو تا دیسکم زد بیرون. بعد من این دیواره رو رنگ کردم. یه دیوار سبز اینجا داریم، من اون رنگم همونم گذاشتم تو اون ویدیو. چون تو عکساش زیاده این دیوار رنگ کرده که عکس بنوز بگیم خونه رو من درست کردم. همونم گذاشتم تو ویدیو، ریلم وایرال شد، 1 میلیون ویو که من دارم اون رو رنگ میکنم. ولی از کار کردن تو هیچی موجود نیست. ولی خب کلا ما میگم جز اون دست آدمایی هستیم که خونه بازیم. حتی بیرون هم که میریم تو خیابون، تفریحمون اینه که درباره خونه ها صحبت بکنیم، نمای خونه ها رو میبینیم. خونه خودمونم همیشه ترجیح میدیم که، یعنی واسه ما خیلی هزینه داره، هم هزینه مالی هم هزینه زمانی، ولی ترجیح میدیم که نریم تو خونه نوساز، نمیدونم نمای رومی، نمیدونم خونه‌ای که مثلا برق سرامیک. میدونی کلا دوست نداریم هالوژن، آیتم‌های مدرن. دوست دارم که همه چی در بهترین حالت، اصیل‌ترین حالت خودش باشه. به نظر من در واقع ما الان اینجا 4 نفریم دیگه، من و ملیکا و کامو و خونه. ما خونه رو به عنوان هویت جدا قبول می‌کنیم و واسمون هویت داره. یعنی مثلا اگه از یه خونه‌ای هم میریم مثل خونه قبلیمون، همیشه تو یادمون میمونه اون خونه. و اینکه در بهترین حالت هم تحویلش میدی. یعنی خیلی‌ها به من میگن که خب تو مستاجری، برای چی اینجا رو درست می‌کنی؟ حالا شاید 1 سال دیگه برید، شاید 2 سال دیگه برید. ولی برای من اون 1 سالی که تو اون خونه هم مهمه. اینکه در بهترین حالت خودش زندگی کنم و عمر من مهمه. دوست دارم تو جایی زندگی بکنم حتی 1 سال 2 سال که دوستش داشته باشم. حتی ما تو چیدمان هم سعی کردیم مثلا اونمون خیلی ایرانی باشه، یعنی طوری باشه که مشخصه که اینجا ایرانه، این خونه یه خونه ایرانیه. منتها خیلی مشخص نیست مال یه خانم آقای خیلی جوونه. یه ذره اولد فشن. چیزایی که خیلی واسه آدما سواله شاید اینه که چرا مثلا ما این وسایل رو اینجوری انتخاب کردیم، چرا اصلا خیلی تجمل نداره. مگه شما مهمون ندارید؟ چرا انقدر جمع جور همه چی؟ ما اینجا رو یه جوری که چیدیم بر اساس خودمون چیدیم، یعنی همیشه به این فکر کردیم که خودمون در چه حالت خوشحال باشیم. چون من فکر می‌کنم خونه باید جایی باشه که اون آدمایی که توش زندگی میکنن احساس راحتی بکنن. من خودم یکی خط قرمزام فرش ایرانی بود و اینکه من خیلی دوست دارم خونه‌ای که توش فرش ایرانی باشه، فرش دقیقاً قرمز لاکی. آره دقیقاً. ملیکا اینجا که آمدیم، حالا خونه قبلیمون اینطوری نبود ولی خیلی دوست داشت که یه جایی بریم که کف پارکت باشه. اونم نه هر پارکتی، پارکت اون دوران جناقی قدیم. بامزه است این که من چون تو اینستاگرام کار میکنم، پیج دارم، خب اصلا روی پیج، روی دکوراسیون دارم کار میکنم دیگه. در واقع مثلا یه جور لایف استایلی که مربوط به ریشه داره تو دکوراسیون و خیلی برام جالبه که دوستام که یعنی بچهای پیجم که برام عکس و اینا میفرستن، همشون دیگه خونه‌هاشون شبیه من شده و این خیلی بامزه است که میبینم مثلا رو آدم‌ها تاثیر بذارم که برن سمت اصالت، نوستالژی و اون چیزی رو که در واقع ما ازش اومدیم، اون خونه‌ای که حالا نه قدیمیه در واقع، مثلا نه حال کهنه، اما تو الان تو این زمان همون احساس گرم خونه‌های قدیمی و مامان بزرگ و دوره همی و اینا میده. یه داستانی داریم ما تو پیجم به اسم ویو مشجر. بعد این قصهش از خونه قبلیمون میاد که خیلی ویو سرسبزی داشت، خیابون فلسطین خب خیلی درختای انبوهی داره. بعد من هر جا که مثلا می‌خواستیم بریم املاک و بنگاه و اینا دنبال خونه بودیم، هی میگفتم که آقا من میخوام پشت پنجره سرسبز باشه، میخوام روحم تازه باشه. بعد گفتم خانم این
تو اصطلاح ما املاکی‌ها مثلا ویو مشجره. این مخالف ویو ابدیه. ویو ابدی نه، ویو مشجر. البته اینجا فول مشجره دیگه، یعنی ما اینقدر دیگه درخته داریم تو درخت غرق میشیم و به نظرم خیلی خفنه که یه فضای سبزی آدم داشته باشه برای وقتی که از خونه میخواد بره بیرون، بره توش قدم بزنه. مثلا ما که کامو رو داریم خیلی واسمون راحت شده. آره ویو شهر رو اینا خیلی تو خونه قبلیمون خیلی سخت بود، کامو خیلی اذیت بود که مثلا توی ساعت شلوغ اداری میرفتم من میبردمش بیرون، ولی اینجا کامو خیلی داره لذت میبره به خاطر اینکه خیلی همه چی سرسبزه. بعد کامو داستان جالبش اینه که خیلی اصلا شبیه سگای دیگه نیست، خیلی مستقل، بیشتر شبیه گربه هاست و اینکه همیشه یه کاری داره، مثل اون کاراکتر جیگر تو آی مشری، همیشه یه حالی که ای کاری نداری من برام کار دارم، ای کاری نداری برم. بعد من بعضی وقتا مثلا میگم آقا کجا این همه داری میری کجا کار داری و معمولا اصلا پیش ما نیست، اصلا توی حال خودشه، یا مثلا صبح میره آفتاب میگیره برای خودش تو تراس. اولین نفری که باید بهش اهمیت بدیم همیشه برامون اول از مهمه که کامو برای ما مهمه، ولی ما برای کامو مهم نیستیم. ما اصلا برای کامو مهم نیستیم، تو حال خودشه. اولویت بندی کامو غذا، بیرون، خواب. بعضی موقع بازی، ولی چون تنبل انرژی نداره خیلی هم مثلا بازی حالا یه رو دیگه بعدش خسته میشه میخواد. آره همه چی حول محور کامو میچرخه. از وسایلم بخوام بگم، مثلا این قوری رو من خیلی دوستش دارم به خاطر اینکه آنتیکه و به نظر من قدیما آدما خیلی خوش سلیقه تر بودن و اینکه مثلا مامان کامیار هر وقت که میان برای من کلی از این آیتم‌های قدیمی میارن، مثلا این فکر کنم نمیدونم جای سرکس نمیدونم چیه ولی خیلی خوشگله. از این آیتم‌هایی که مخصوصا مامان کامیار آورده خیلی دارم، مثلا این نمکدونا، بعد اینا هر کدومشون مثلا واسه واقعا شاید مثلا 100 سال پیشه و حتی من اگر بخوام چیز جدیدم بخرم که قدیمی نیستش، میرم اون چیزی رو پیدا میکنم که مشخصه که اون آرتیسته، اون هنرمنده براش خیلی وقت زیادی صرف کرده. مثلا این سینیه دقیقاً سبک منه ولی جدیده و هنرمند خیلی براش مهم بوده که انقدر به جزئیات، چاپ، به همه چی اهمیت داده. من خیلی دیدم که آدمایی که با هم زندگی میکنن معمولاً وقتی یک کسی یه چیزی میخره اون یکی شاید مثلا ارتباط برقرار نکنه، ولی من و ملیکا چون خیلی هموایبیم، اگه ملیکا یه وقت یه چیزی بخره من چشم بسته دوست دارم، اگه من بخرم ملیکا چشم بسته دوست داره و هیچ وقت به این چالش نخوردیم که مثلا خونه رو می‌خوایم بچینیم یه مشکلی پیش بیاد یا مثلا یه چیزی باشه که یکی اون دوست داشته باشه. این تا جایی پیش رفته که اگه کسی هم می‌خواد واسه ما چیزی بیاره معمولا چیزی میارن که خیلی دوست داریم. مثلا ما خوشحال نمیشیم که یکی مثلا یه ماگ مثلا چینی واسمون بخره بیاره، مادر من مثلا اینو فهمیده و مثلا هر سری میاد یه سری چیزای قدیمی میاره، یا اینکه مثلا این قابو من خودم پیداش کردم آوردم و بازسازیش کردم و ملیکا خیلی دوستش داشت، یا اینکه این کافی بار رو من یادمه که خودت بگی که چجوری اینو طراحی کردی، چجوری دادی. اینجوری شد که از توی پینترست یه ایده‌ای پیدا کردم، یه ذره تغییرش دادم، یه آقایی برامون ساخت و خیلی ساختش سخت بود اما دقیقاً اون چیزی شد که من میخوام و خیلی هم مثلا همه به چشمشون میاد، به خاطر اینکه خیلی جای مهمیه توی خونه ما. قهوه خیلی جای مهمیه، اون ساعتی که با هم دیگه قهوه میخوریم میشینیم و حالا یه گپی میزنیم تو بالکن، این برای ما خیلی مهمه و دوست داشتم همیشه داشته باشم. ماگایی که میبینید هر کدوم مثلا هر کشوری رفتیم یه دونه ماگ خریدیم، فقط جای تنها چیزی که خالیه کار خودمونه. آره ما کار البته فکر کنم این کار خودمونه نه؟ آره ولی جزء کارهای اولمه، یعنی خیلی ایراد داره، خیلی اون دوره از زندگیمون رو دوست نداریم چون خیلی سخت بود. ما تو دانشگاه آشنا شدیم با هم، رشته‌مون مجسمه بود، بعد تصمیم گرفتیم که با هم دیگه یه کاری شروع بکنیم. نکته آشنایی ما خیلی جالبه، خیلی مثلا همه میگن که اوه شما این همه سال با همید، پس یک داستان عاشقانه خیلی چیزی پشتشه. ولی خب داستان آشنایی ما با این برمیگرده که ملیکا اومد از من انبر دست بگیره و من داشتم کار می‌کردم تو دانشگاه، من یه ذره بد اخلاق بودم، کسی زیاد سمتم نمیومد، کسی هم از من ابزار نمیگرفت. ملیکا اومد به من گفتش که بخش میتونم انبر دستتون رو داشته باشم، بعد من یهو سرمو گرفتم بالا که بگم نه، دیدم چه بانوی برحقی هستن، گفتم بعد شما میتونید داشته باشم. بعد اینجوری ما آشنا شدیم، اصلا یادمه داستان زیاد عاشقانه نبود و خیلی هم با هم چیز بودیم، اول دعوا داشتیم. آره. خیلی هی کات می‌کردیم، هی دوباره از اول. خب دیگه به خاطر خوشتیپی من دیگه ملیکا نتونست تحمل کنه.
ولی خب خیلی سخت بود دیگه، به خاطر اینکه خب ما هیچی نداشتیم، بعد خیلی بچه بودیم، خیلی خانواده‌های مثلا قدرتمندی نداشتیم، همه چی رو از اول خودمون شروع کردیم، با هم یه کاری رو شروع کردیم، خیلی سختی کشیدیم، کارمون خیلی سخت بود. ولی خب اون دوره از زندگیم با اینکه مثلا همه خیلی میگن مثلا بازم سرامیک بساز، بازم نقاشی کن، ولی به خاطر اینکه خیلی سخت بوده و خیلی دوره‌ای بوده که مشکلات خیلی زیاد بوده واسمون، من واقعا دلم نمیخواد هیچ وقت برگردم به اون کار. ولی خب بالاخره اونم یه مرحله بوده که باید میگذشته، یعنی بالاخره باید اتفاق میافتاده. ولی خب خودم کارامو ندارم واقعا، همشون یادآور اون روزای سخت و بیخوابی و بیپولی و همه ایناست. خیلی ممنون. خواهش می‌کنم. البته قرار بوده که این اتفاق دقیقاً برعکس بیاد، ولی دیگه حالا اینم شانس کامیاره. آره واقعا خطر مرگ داره اگه ملیکا بخواد چیزی درست کنه. حالا ما شوخی میکنیم ولی خب جدا من خودم خیلی آشپزی رو دوست دارم، واقعا علاقه دارم و اینکه واسه بعضیا خیلی عجیبه، میگن چرا مثلا حالا ملیکا درست نمیکنه چرا تو درست میکنی. ما خیلی یه جوره 50-50 قشنگ همه مسئولیت‌ها رو تقسیم وظیفه کردیم و اینکه یه سری کارهایی که من نمیتونم و ملیکا میکنه، یه سری کارهایی که ملیکا نمیتونه من میکنم. آخه بحث علاقه هم هست، مثلا تو کاری مثل آشپزی علاقه خیلی مهمه و من واقعا از آشپزی بدم میاد. یعنی استعداد خاصی هم ندارم، یه سری غذا بلدم همونا رو، یعنی پیشرفت یه ماکارونی یه کتلت استانبولیه فقط. ولی کامیار غذا رژیمی، غذا خورشتی، غذا پرپروتئین، سالاد. ولی من نه. من مخصوصا اگه ندارم. واقعا یه کسی رو دوست دارم خیلی هم صدمو میذارم، یعنی بعد به خودم هم اون پروسه لذت بخش واسم، یعنی خیلی لذت میبرم چون که همش دارم در حین درست کردن اون همه چیزا فکر میکنم که وقتی که ملیکا مثلا میخوره چقدر خوشش میاد، چقدر دوست داره، بعد خیلی واسم لذت بخش پروسش که دارم یه چیزی درست میکنم براش و بهش میدم. بعد اینکه ما ظرفای قدیمی که خیلی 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 قدیمی انو داریم استفاده میکنیم و توی اونا غذا میخوریم. حالا یک دو تا از این ظرفا رو من اینجا تو کابینت دارم بهتون نشون بدم. این دو تا بشقاب اصلا بشقاباییه که یکیش مال ملیکاست یکیش مال منه. اینا قدیمیه و مامانم بهمون داده و ما به جای اینکه بذاریم تو دکور معمولا چیزای جدید رو میذاریم تو دکور و از این ظرفا استفاده میکنیم. نمیدونم حالا ما خیلی ظرف جدید خریدیم ولی به نظرم این سایزش خیلی مناسبه برای پاستا، برنج. ما از اینا استفاده میکنیم و به نظرم خیلی چیز خفنی و خیلی حس خفنی داره که مثلا یه ظرف دستساز اینجوری رو آدم الان ازش استفاده کنه. همش هم مامان تو داده. آره مامانم هر سری که میاد چون ملیکا دوست داره 2-3 تا تیکه ظرف قدیمی میاره واسه همه رو با هم بیار خیلی استفاده کنیم. خورد میاره خوشحال شه. این میز و صندلی اینجا البته ما خیلی کم ازش استفاده میکنیم به عنوان میز ناهارخوری، معمولا به عنوان میز کار استفاده میکنیم. ولی این صندلی‌ها رو من یادمه که از صندلی لهستانی اصله. اول فرقش رو بهتون بگم که چه فرقی داره. معمولا این تابی که میبینید تو صندلی لهستانی ها خورده معمولا 2 تیکه یا 3 تیکه در میارن اینا که نمیتونن، چون که بعد بره تو دیگ بخار، بعد این حالا یه فرم خاصی بگیره تو قالب، تاشه در کار سختیه. کلی گشتیم تو حسن آباد تا تونستیم این صندلی رو پیدا کنیم. اگه خواستید میتونید یه تومن به کارت من بزنید، فیشش رو تو دایرکت واسم بفرستید جاشو واسهتون بگم. ولی آره این صندلی رو ما از حسن آباد کلی گشتیم، صندلی‌ها رو گرفتیم و این میزم جزو همون وسایلی که ملیکا طراحی کرد خودش. الان رو میز چیز نیست مثلا طراح خودم نیست. من گفتم چی با چی باشه، چه رنگی باشه و اینکه اینا با هم متفاوته یا آره دقیقاً رنگ این ما خیلی دوست داریم اینا. به نظر من خیلی ترکیب جالبی کنار هم میدن. کلا ما عاشق چوبیم، یعنی کلا من چیزای چوبی خیلی دوست دارم، در این حد که ما وقتی اومدیم اینجا از درک اومدیم تو، من این بوفر رو دیدم اینجا بودم خونه منه، یعنی اینجا مال منه. اصلا خیلی برای من جذاب بود که یه خونه یه همچین یعنی اصلا اون آیتم اصلیه به نظر من که به این خونه روح داده و منم توش پر از چیزای قدیمی گذاشتم، چیزای دکوری. یه چیز جالب دیگه هم که هست، ما معمولا به برند یه چیز توجه نمی‌کنیم، فقط اگه اون چیز بشینه اونو استفادهش بکنیم. مثلا ما وقتی اومدیم اینجا این ترولی اینجا بود و ملیکا برداشت رنگش کرد، یه ذره تمیزش کردیم و گذاشتیم اینجا ازش استفاده کردیم. یا اینکه اون دوتا کاشیا رو یادگار خونه قبلی مونه که ملیکا خیلی دوست داشت. من اینا رو وقتی که روز آخر که تصفیه کردم اون دوتا کاشی رو آوردم که یه خاطری ازش داشته باشیم. خب از این برم که ما میریم وارد اتاقا میشیم
و اینکه یه حالت فیلتر تور داره این راه رو و اینکه ما اینجا یه در داریم خیلی جالبه به نظر من، چون که وقتی مهمون میاد ما میتونیم در رو ببندیم. بعد ملکا خیلی این شیشه های رنگیشو خیلی دوست داره، از اول فنش بود. اینجا آشپزخونه است که اینجا در واقع جانپناه منه، زیاد ملیکا باش کاری نداره، من تو چیز کار میکنم. یه شلف زدیم اینجا حمومه و وارد اتاقا میشیم. اینجا اتاق خوابمونه و این سمت اتاق کار. سلام. ایشون کاموان کاموی زدی؟ آره شل کرده. یه چیز که خیلی برام مهمه اینه که از حسیر خیلی دوست دارم تو همه جا استفاده کنم. تختم به همین دلیل حسیریه و کلا حسیر رو دوست دارم. از جمله وسایلی که گفتم خودم طراحی کردم میتونم به این درابه اشاره بکنم که ما حتی این رو خامش رو دادیم ساختن، دستگیره هاشو خودمون رفتیم خریدیم و بهش اضافه کردیم و خیلی برام مهم بود که این دستگیره ها باشن و خیلی دوستشون دارم. یه آهنگی هم هست که من خیلی دوستش دارم، اسمش If You Want Me، واسه یه فیلم موزیکال وانس. من خیلی باش خاطره دارم، هر وقت گوشش میدم بغضم میگیره. دادم قابش کردن، یه QR کدیه که هر کس که بخواد مثلا میاد اینجا میتونه اسکنش بکنه، گوش بکنه. یه پنجره هم اینجا هست که من و کامیار موقعی که مثلا کامیار تو بالکنه ما خیلی با هم دیگه صحبت میکنیم. مثلا من اینجا دارم روتین پوستیمو میرم آرایش میکنم و اینا. یه پنجره کوچولو هست اینجا. کلا این خونه خیلی رازآلوده، چیزای کوچولو پنهان زیاد داره. این پنجره رو اینجا باز میکنم. سلام. چطوری؟ من کامیار کلا تو بالکن میتونم پیداش کنم. هر وقت که کاری داشته باشم پنجره رو باز میکنیم و گپ میزنیم. من کلا از این شیطنتایی که فضای قدیمی داره خیلی خوشم میاد. بعضی وقتا ملیکا اون ور داره آرایش میکنه، من اینجا پنجره باز میکنم با هم صحبت میکنیم. تراس و اینا رو در واقع ما بازسازی کردیم، مثلا این شکلی نبودن. کفپوش داشت. آره این کفو پوشونده بودن زیر کفپوش. اینجا مثل زندان بود، کلی میله داشت، همه رو من با فرز بریدم، دیوارا رو رنگ کردم، قشنگ پوستم کنده شد. کلا این شکلی نبود دیگه، خیلی قشنگ نبود. ما سعی کردیم که یه ذره فضا صمیمیتر و گرمتر و خوشگل‌تر بشه. اینجا وقتی از تراس وارد میشیم یه فضای گلخونه مانند داره. بعد حتی اون آینه که رو دیوار دونه الک بود، از این الکایی که کار میکنن باش کارگرا. من خودم یه آینه بریدم گذاشتم توش. اون صندلی هم جزو چیزایی که مثلا من پیدا کردم آوردم، قدیمیه، به نظرم خیلی جالبه. اینجا هم اتاق کاره. حالا من بیشتر اینجا کار میکنم چون من کلاستروفوبیا دارم، دوست دارم که خیلی نزدیک به در باشم، تیز برم تو بالکن اگه یه وقت تنگ نفس گرفتم. این رگالم که مال ملیکاست. ملیکا هم بعضی وقتا اینجا میاد کاراشو انجام میده یا مثلا کلاس زبانشو میره. تلویزیونم گذاشتیم اینجا. معمولا اگه بخوایم یه وقت فیلمی چیزی نگاه کنیم تلویزیون میذاریم زیر بغلمون در اقصا نقاط خونه میچرخونیم، ولی خب ایدمون این بود که این تلویزیون اینجا باشه. اینجا اگرم فیلم میخوایم نگاه کنیم از تو همین اتاق نگاه کنیم. بیا. خب دیگه ما کامو رو ببریم بیرون دور بزنه دیگه. ما میریم. خدافظی کن. بگو خدافظی کن. بگو بازم میایم. خدافظ. خوش گذشت. بای بای. خدافظ. بای بای. من اولا که ملکا ویدیو میذاشت تو یوتیوب گفتش که من نمیتونم بگم ساب و زنگوله رو بزنیم روم نمیشه. بعدش گفتم میخوای من بیام بگم آقا میخوای ساب و زنگوله رو بزن. ساب و زنگوله واسه همین الان گفتم. خب بریم غذا بخوریم. نمیشه.